نخست وزیر عراق اعلام کرد عملیات آزادسازی موسل سریعتر از آنچه انتظار می رفت به پیش می رود. در چهارمین روز از این عملیات تمرکز نیروهای عراقی بر آزادسازی روستاهای بیشتر و در کنترل گرفتن مناطق استراتژیک در اطراف شهر موسل است. پیشمرگه‌های کرد از بامداد پنجشنبه عملیات بزرگی را در شمال و شمال شرق موسل آغاز کردند. نبرد شدیدی نیز میان آنها و نیروهای داعش در نزدیکی سد موسل در گرفته است. ارتش عراق نیز از جنوب موسل در حال پیشروی به سوی این شهر است. علاوه بر این، در غرب موسل تلاش بر این است که کنترل جاده‌هایی که نیروهای داعش از آنها برای فرار و رفتن به سوریه و رقه استفاده می‌کنند در دست گرفته شود. زنی از ساکنان روستای آزاد شده خالدیه در نزدیکی موسل با اشاره به اینکه اکنون وضعیت زندگی بهتر شده میگوید: قبلا نمیتوانستیم هر جا که میخواستیم رفت و آمد کنیم، گرفتار شده بودیم، نه غذایی داشتیم و نه آبی. الحمدلله هستم. یکی دیگر از ساکنان این روستا نیز میگوید وضعیت بسیار سختی بود، زیرا نیروهای داعش حتی به ما اجازه نمیدادند از گوسفندانمان نگهداری کنیم. آنها هر روز ضربه‌ای به ما میزدند و به وضع ریش و لباسمان ایراد میگرفتند. روزی دیگر هم ما را می زدند که چرا گوسفندانمان از روستا بیرون رفتند. پیش بینی می شود که پس از رسیدن به موسل نیروهای عراقی با نزدیک به 5000 ستیزه‌جوی داعش روبرو شوند و به این ترتیب جنگ های خیابانی آغاز شود.